رسول ما صلی الله علیه و سلم می‌فرماید که از نشانی‌های آخر الزمان یکی است که مردمای امروز به گذشته ها نفرین بگوید و بی‌ادبی بکنند. از علائم قیامت است. نه من تا زنده میگم عمر حرومزاده بوده، تا زنده میگم هر چی سنی حرومزادن. عمر لعنت الله علیه، این ابوبکر لعنت الله علیه. رسول ما صلی الله علیه و سلم می‌فرماید که الله متعال ارشاد می‌دارد هر کسی که با اولیای ما دشمنی را آغاز بکنه، الله میگه به جنگش اعلام جنگ من می‌کنه. به حدیث دیگه میگه خب مرا برای جنگ فرا خوانده است. من ائمه ما، بزرگای ما، صحابه، تابعین، تابعین اولیای خدا هستند. ما بسیار خرد مردم هستیم که با او شخصیت ها استغفر الله بی‌ادبی بکنیم. بنابراین این دلیل بر بی‌ادبی و بی‌علمی و جهالت از انسان است. پس انسان‌های جاهل را ترک بکنه